برادران و خواهران اسلامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوار هستم که در هر گوشه دنیا که باشید جور و صحتمند و لباس عافیت بر تن داشته باشید. درس امروزی خود را ان شاء الله آغاز میکنیم به توفیق الله رب العالمین. حل تمارین است، تمرین سوم است از درس 13 به طور کتاب. اضف الاسماء الآتية مرة إلى اسم ظاهر. میگه اسمها را، این اسمها را اضافت کنین به طرف اسم ظاهر یک مرتبه. اول به طرف اسم ظاهر و اخرى الى ضمیر كما هو موضح في المثال، و دوم مرتبه به طرف ضمیر چه قسمی که در مثال واضح هست که میبینید شما. مثال ساکنین ابناء بچه ها یا اولادها، ابناء محمد بچه های محمد، ابناؤه به طرف ضمیر ببینید ای اسم ظاهر است، میبینید شما و ای ضمیر است. اسماء اسماء الطلاب اسماؤه، زملاء زملاء حامد زملاؤه، اصدقاء اصدقاء المدرس اصدقاؤه. به همین شکل میتونین که تمرین را حل بسازید. تمرین چهارم، اقرأ المثال ثم حول الجمل الآتية. بخوان مثال را باز تبدیل که جمله که در ذهن میآید. مثال الطالب ذهب الى المطعم، شاگرد رفت به طرف مطعم جای نانخوری آشپزخانه. الطلاب ذهبوا الى المطعم، شاگردها رفتن به طرف مطعم. میبینید که شما این همون تمرین است و بسیار آسان است. الطالب جلس في الفصل، الطلاب جلسوا في الفصل. المدرس خرج من المدرسة، المدرسون خرجوا من المدرسة. التاجر ذهب إلى السوق، التجار ذهبوا إلى السوق. به همین شکل میتونی که تمرین را حل بسازید. طالب میگه نشست در کلاس، در صنف. مدرس بیرون شد از مدرسه. تاجر رفت به طرف بازار. به همین شکل تمرین بعدی را اقرا و بخوان و بنویس. این تمرین ها بسیار آسان است، میتونید که شما بخوانید و همچنان در کتابچه هایی که کار خانگی میگیم آنها را نوشته کنید تا در ذهنتان به طور عالی و طور کامل بنشیند. الطلاب في الفصل، شاگردها در صنف است. من هؤلاء الاولاد، این اولادها، این بچه ها کیست؟ اهم ابناؤک، آیا اینها بچه هایت است؟ لا هم ابناء اخی، نه اینها بچه های برادرم است. من هؤلاء الناس، این انسان ها کی هستند؟ هم حجاج من ترکیه، آنها حاجی هستند از ترکیه. این التجار، تاجرها کجاست؟ ذهبوا الى السوق، رفتند به طرف بازار. من هؤلاء الرجال، این مردها کی است؟ هم ضیوف، اینها مهمان ها است. الفلاحون في الحقول و ابناؤهم في المدرسه، دهقان ها در کرده ها یا مزرعت ها هستند و بچه هایشان در مدرسه. این الطلاب الجدد، شاگردان نو کجاست؟ بعضهم في الفصل و بعضهم عند المدير، بعضشان در صنف و بعضشان در نزد مدیر هستند. اعمامی تجار کبار، کاکاهای ما تاجرهای بزرگ هستند. هؤلاء اخوتی، این تمام اینها خواهرای من است. این ابناؤک یا علی، ای علی بچه های تو یا اولادهای تو کجاست؟ هم فی الدکان، اینها در دکان هستند. این الطلاب، طلاب الکبار، کجاست شاگردانی بزرگ؟ الطلاب الكبار في الملعب والطلاب الصغار في الفصل، شاگردان بزرگ در میدان بازی است و شاگردان میده خرده ها در صنف هستند. هؤلاء الفتية اخوة، این تمام نوجوان ها برادر هستند. ابوهم امام هذا المسجد، پدرشان امام این مسجد است. هؤلاء الرجال فلاحون من قريتي، این تمام مردهای دهقان از قریه من است. به همین شکل به تمرین بعدی به صفحه بعدی انتقال میکنیم. این الطلاب الجدد،
شاگردان نو کجاست؟ خرجوا آیا آنها بیرون شدن؟ نعم خرجوا و ذهبوا المکتبه، بیرون شدن و رفتند به طرف کتابخانه. هؤلاء الاطباء المسلمون، آیا این دکترها مسلمان هستند؟ نعم مسلمون، هم مسلمون، هم مسلمان هستند. لی ابناء صغار، ما برادرهای خرد دارم. بعضهم في المدرسة الابتدائية، بعضهم در مدرسة ابتدائية است و بعضهم در مدرسة متوسطة است. اكتب جمع الكلمات الآتية، بنویس این کلمه ها را جمعش را. کبیر جمع کبار، مسلم جمع مسلمون، رجل جمع رجال، ابن جمع ابناء، ضيف جمع ضيوف، فتى جمع فتية، حاج جمع حجاج، أخ جمع إخوة، صغير جمع صغار، طويل جمع طوال، غني جمع أغنياء، فقير جمع فقراء. فهمش الكلمات الجديدة، كلمة هاي نوع. الحقل زراعات يا كردها، الحقل. حقول جمع حقول، حقل جمع حقول. الناس انسانها، القرية قرية، الضيف مهمان، الشيخ بزرگ یا پیرمرد. المطعم آشپزخانه، جایی که نان میخوریم. المدرسة الابتدائية مدرسة ابتدائية شروعية. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.